مشتریات رو بغل کن. از جک میچل. هنوز هم روش ثابت شده‌ای برای شخصی سازی فروش و رسیدن به نتایج شگفت‌انگیز وجود داره. اگه تا حالا تو کارهای خرده فروشی یا خدمات مشتری کار کرده باشی، میدونی که اکثر شرکت‌ها یه جمله کلیشه‌ای دارن و از اون جلوتر نمیرن. مشتری همیشه حق داره. کارکنان ممکنه یه دوره آموزشی خدمات مشتریان رو ببینن که بهشون یاد میده لبخند بزنن و بپرسن کاری هست که بتونم براتون انجام بدم. ولی همینجا دیگه تموم میشه. اگه مشتری واقعا مشکلی داشته باشه یا چیزی بیشتری بخواد، اکثر شرکت‌ها نمیرن اونقدر جلو که نیازش رو برآورده کنن. ولی لازم نیست اینطوری باشه. شرکت‌ها میتونن در واقع باید هر کاری که میتونن برای مشتریاشون انجام بدن اگه میخوان مشتریاشون رو نگه دارن. نکته‌هایی که در اینجا گفته میشه بر اساس دیدگاه یکی از موفق‌ترین فروشگاهدارهای آمریکا بهت یاد میده چطور یه فرهنگ خدمات مشتری مثال زدنی بسازی و وفاداری هر کسی که ازت خرید میکنه رو به دست بیاری. یه فرهنگ گرم و دوستانه با پیدا کردن چیزایی که مشتری‌ها میخوان بساز. مهم نیست توی چه کسب و کاری هستی. یه قانون همیشه درسته. اگه میخوای موفق بشی، مشتریات رو خوشحال نگه دار. ولی خب گفتنش راحت‌تر از انجام دادنشه. چطور مشتری‌ها رو راضی نگه داری؟ بهترین راه اینه که یه فرهنگ دوستانه و حمایتی ایجاد کنی. حفظ یه فرهنگ گرم و دوستانه یعنی به مشتری هر چیزی که میخواد رو بدی و این یعنی اول باید بفهمی چی میخواد. نویسنده این استراتژی رو تو فروشگاه زنجیره‌ای خودش به نام میچلز پیاده کرده. کارکنان میچلز مشتری‌ها رو به اسم کوچیک صدا میزنن و خودشون رو متعهد میکنن که رابطه طولانی مدت باهاشون بسازن. چون این بهترین راه برای فهمیدن نیازها و خواسته‌های واقعی مشتری‌ها. وقتی یکی از کارکنان میچلز به مشتری کمک میکنه نمیگه میتونم کمکتون کنم، بلکه میپرسه این لباس رو برای چه مراسمی میخوان؟ یا برای کاره یا تفریح؟ سوالات شخصی تر باعث میشه که دقیق تر بفهمن مشتری دنبال چیه. آشنایی بیشتر با مشتری‌ها این امکان رو به کارکنان میده که باهاشون رابطه طولانی مدت بسازن و به مرور زمان سلیقه فردیشون رو بهتر کنن. وقتی اینجوری بیشتر از حد انتظار برای مشتریات کار میکنی نتیجه خوبی میگیری. مشتریای راضی کمک میکنن که به مکانهای جدید گسترش پیدا کنی. اگه اشتباه کردی ببخشنت و حتی دعوتت کنن خونهشون. توی میچلز کارکنان یه بار دکمه کت یه خانم رو تعمیر کردن حتی با اینکه اون کت رو از خودشون نخریده بود. اون خانم رابین گرسنر بود، همسر لو گرسنر مدیرعامل سابق IBM. خانواده گرسنر از خدمات میچلز اونقدر تحت تاثیر قرار گرفتن که نویسنده رو دعوت کردن به فاینل اوپن آمریکا بره و اونجا شرکتش رو به عنوان بهترین فروشگاه لباس دنیا معرفی کردن. نکته اول، به هر روشی که مشتری نیاز داره در دسترسش باش. آغوش و فرهنگ آغوش فقط استعاری نیست. بعضی وقتا تماس فیزیکی با مشتری‌ها خیلی مهمه. چند تا دلیل براش هست. اول اینکه تماس فیزیکی باعث میشه مردم احساس خوبی داشته باشن. همه قدردان این نوع حمایت احساسی هستند. نویسنده این رو وقتی فهمید که تازه کارش رو تو کسب و کار خانوادگیشون شروع کرده بود. اوایل کار میچلز، مادرش نورما میچلز به همه مشتریای شرکت دست میداد و شخصا براشون قهوه درست میکرد چون اونا همه دوستای خانوادگیشون بودن. اون این سنت رو ادامه داد و میچلز همچنان همون فرهنگ رو حفظ کرده. نیازی نیست حتما مشتریات رو بغل کنی تا تماس مثبتی باهاشون داشته باشی. یه سری تعاملات فیزیکی هم میتونه ارتباط رو نزدیکتر کنه. بسته به شخصیت مشتری میتونی یه دست دادن یا حتی با گفتن به یه کلمه بزن قدش امتحان کنی. اگه مشتری خجالتی بود به جاش ساکای خریدش رو براش حمل کن یا بهش یه دستمالی چیزی هدیه بده. این حرکت‌های کوچیک میتونن تفاوت بزرگی ایجاد کنن. میتونی به شکل فیزیکی هم به مشتری خدمت کنی. اگه از یکی از کارکنان بپرسی یه چیزی رو کجا پیدا میکنی، به جای اینکه فقط اشاره کنن میتونن مشتری رو تا اونجا راهنمایی کنن. نویسنده یه بار داستانی شنید از یه مشتری که توی فروشگاه لباس دیگه از یکی از کارکنان پرسیده بود که بخش VIP فروشگاه کجاست. ولی اون کارمند با بی احترامی فقط اشاره کرده بود که اونجاست و انگار میخواست مشتری رو رد کنه. اون مشتری از فروشگاه خارج شده دیگه هرگز نیومد. حتی بیشتر پیش برو و محصولات رو وقتی مشتری بهش نیاز داره بهشون برسون. نویسنده یه بار وسط زمستون کل شهر رو گشت و ساعتها کنار یه بندر
منتظر شد تا یه کت رو به یه مشتری خاص برسونه. پس به شکل فیزیکی در دسترس کسایی باش که داری بهشون خدمت میکنی، حالا چه با یه آغوش باز باشه، چه نجات دادن روزشون با تحویل محصولشون. نکته دوم، هر مشتری رو مثل یه آدم مهم در نظر بگیر و از بچه‌ها و حیواناتش هم مراقبت کن. خوشایند نیست وقتی وارد فروشگاهی میشی و از کارمند یه جمله کلیشه‌ای میشنوی که مثلا میگه به ایکس خوش اومدید، اسم من وای هست، چطور میتونم کمکتون کنم؟ هیچ کس دوست نداره مثل بقیه باهاش رفتار بشه. به همین دلیل بهترین شرکت‌ها همه مشتری‌ها رو یه شخصیت VIP در نظر میگیرن. مشتری‌ها عاشق اینن که بهشون توجه بشه. راه‌های مختلفی برای این کار وجود داره. مثلا میچل تو مناسبت‌های خاص مثل تولد یا عروسی نامه‌ها و گل‌های شخصی سازی شده برای مشتریاش میفرسته. اونا حتی موقع تعطیل بودن فروشگاه رو برای بعضی از مشتری‌ها باز میکنن که اگه مشکلی پیش اومده باشه براشون حل کنن. یه بار یکی از کارکنان میچلز تماشای یه بازی مهم فوتبال رو قطع کرد تا فروشگاه رو برای مردی باز کنه که یادش رفته بود لباسش رو قبل از رفتن به یه مراسم مهم برداره. مردم اینجور خدمات رو فراموش نمیکنن و فقط به کمک به مشتریا بسنده نکن. برای بچه‌هاشون هم میتونی کاری کنی. هر کاری که برای اونا و خانواده‌شون بکنی بهت کمک میکنه اعتماد و وفاداریشون رو به دست بیاری. فروشگاه میچلز یه فضای بازی برای بچه‌ها دارن که هم برای بچه‌ها خوبه هم برای پدر مادراشون. بچه‌ها میتونن کارتون تماشا کنن و از خوراکیایی که براشون هست لذت ببرن. گاهی اونقدر بهشون خوش میگذره که دیگه نمیخوان از اونجا برن. این فضای بازی هم خودش دلیل دیگه‌ای برای بازگشت به فروشگاه میشه. این کار رو برای حیوانات خانگیشون هم انجام بده. گذاشتن یه تابلوی بزرگ دم ورودی فروشگاه با این عنوان اصلا به مشتری حس خوبی نمیده. ورود حیوانات ممنوع. تو میچلز اگه مشتری سگش رو بیاره، کارکنان اسم سگش رو یاد میگیرن و بعدن از صاحبش میپرسن که حال سگتون چطوره. نکته سوم، تمام بخش‌های کسب و کار رو تو همون ساختمونی که مشتری میاد قرار بده. حالا که فرهنگ دوست داشتنی ایجاد کردی، مرحله بعدی پیاده سازی اونه. یه راه خوب اینه که مطمئن شی همه بخش‌های شرکت توی ساختمون هستن. اینکه همه چیز رو یه جا نگه داری فقط برای صرفه‌جویی در اجاره نیست، برای مشتری‌ها هم خوبه. وقتی تیم‌های بازاریابی، برنامه‌ریزی و فروش همه یه جا هستن، اعضای تیم راحت‌تر میتونن برای ایجاد یه تجربه خوب برای مشتری همکاری کنن. این تو میچلز اتفاق افتاد. وقتی یه مشتری خواست جوراب بنفش تو موجودی اضافه بشه، بخش‌های مختلف راحت‌تر تونستن با هم همکاری کنن. چون نزدیک به هم کار میکردن و جوراب بنفش همون شب به فروشگاه اضافه شد. کنار هم بودن باعث میشه همه مشکلات آسان‌تر حل بشه. اگه مشکلی پیش بیاد بخش‌های مختلف میتونن با هم یه راه حل سریع و کامل پیدا کنن. فرض کن همه فروشنده‌ها مشغولن. توی فرهنگ دوستانه این یه مشکل بزرگه، چون هر مشتری باید موقع ورود بهش خوش آمدگویی گفته بشه. ولی اگه همه بخش‌ها با هم کار کنن، در صورت لزوم یه نفر از تیم بازاریابی میتونه برای خوش آمدگویی به مشتری‌ها بیاد. همکاری نزدیک بخش‌ها فرهنگ دوستانه تری ایجاد میکنه. تو میچلز کارکنان اجازه دارن تو اوقات فراغت وظایف بخش‌های دیگر رو امتحان کنن تا درک عمیق‌تری از روند کارها پیدا کنن. و اگه کارمند از کارش راضی نباشه میتونه به کاری دیگه منتقل بشه. کنار هم نگه داشتن همه به نفع مشتری‌ها و کارکنان توه. نکته چهارم، برای مشتری‌ها و کارکنان یه سیستم داده فراهم کن که کمکشون کنی هر چی لازم دارن پیدا کنن. فرهنگ دوستانه تو به مهارت‌های ارتباطی کارکنانت بستگی زیادی داره، ولی این به معنی کنار گذاشتن تکنولوژی نیست. تکنولوژی و داده یه دارایی بزرگ تو فرهنگ دوست داشتنیه. میدونی چرا؟ چون داده میتونه به مشتری‌ها کمک کنه تو فروشگاه سریع به اطلاعات و کمک دسترسی پیدا کنن. میچل یه سیستم داده پیشرفته و ترمینال اطلاعات داره که به مشتری‌ها کمک میکنه. مشتری‌ها و کارکنان میتونن ازش استفاده کنن تا تو مجموعه لباس‌ها بگردن و پیشنهادات جدید دریافت کنن. اگه مشتری نتونه اسم دقیق یا ظاهر یه لباس رو به یاد بیاره، میتونه تو دیتابیس با فیلتر کردن بر اساس رنگ، سبک یا سایز اون رو پیدا کنه. سیستم فروش الکترونیک و ایمیل میچلز همینطور به کارکنان کمک میکنه تا پیشنهادات فردی برای کمد لباس هر مشتری رو ارائه بدن. داده‌های الکترونیکی فقط برای فروش نیستن. بخشای حسابداری، بازاریابی و فروش هم میتونن ازش استفاده کنن. داده‌های یکپارچه سازی شده بخشای مختلف رو آسان‌تر میکنن. همینطور تو زمانهای نامطمئن و تغییر به حفظ ثبات کمک میکنه.
یه بار 2 تا از مشتریای میچلز خریداشون رو به اشتباه برداشتن. یه کارمند سریع با نگاه کردن به داده‌ها تونست تشخیص بده کی چی خریده و ترتیب داد مشتری‌ها برای تعویض بیان. داده‌ها همینطور به مشتری‌ها کمک میکنه وقتی دچار مشکلات مالی هستن و باید بودجهشون رو تنظیم کنن، با دادن یک کاتالوگ آنلاین بهشون این اجازه رو میده آیتم‌ها رو بر اساس قیمت مرتب کنن یا آیتم‌های مشابه اما ارزان‌تر رو پیدا کنن. در کل یه سیستم داده تعاملی که ترجیحات مشتری رو ذخیره میکنه واقعا لازمه. یه سیستم داده خوب ابزار ضروری توی فرهنگ دوست داشتنیه. نکته 5، شرکتت رو طوری طراحی کن که فرهنگ دوست داشتنی توی زمان رکود اقتصادی هم قوی بمونه. خدمات مشتری خیلی مهمه، ولی چطور تو شرایط اقتصادی سخت امروزی از پسش بر بیایم؟ خوشبختانه چند تا استراتژی هست. اولین کاری که باید بکنی بررسی بخش‌های مختلف شرکتت رو تعیین کنی کدوم هاشون رو باید پایدار نگه داری تا از بحران اقتصادی عبور کنی. به نتایج دقت کن و اگه لازم شد به اندازه درآمدت هزینه رو کم کن. مثلا اگه تو سال 2009 $50,000 برای بازاریابی خرج کردی و درآمد فعلی به سطح 2009 برگشته، هزینه‌های بازاریابی رو هم به سطح 2009 برگردون. یه متخصص مالی خوب استخدام کن که کمکت کنه بهبود پیدا کنی و دوباره رشد کنی. داشتن یه شرکت مشتری محور به معنی نادیده گرفتن مشکلات مالی جدی نیست، ولی یادت نره که مشتری‌ها و فرهنگ دوست داشتنیت مهمترین چیزه. وقتی مجبور شدی خدمات و محصولاتت رو کم کنی، اونایی رو انتخاب کن که کمترین تأثیر رو روی مشتری‌ها داشته باشن. خیلی بد میشه اگه خدمات یا محصولاتی که مشتری‌ها سالها بهشون عادت داشتن رو حذف کنی. یادت باشه مشتریات هم تو رکود اقتصادی آسیب میبینن. تو میتونی تو این دوران سخت با امکان پرداخت اقساطی بهشون کمک کنی. اینکه به مشتری اجازه بدی به کالایی با کیفیت دسترسی داشته باشه با وجود مشکلات مالی موقتش اشتباه نیست. پس خرید اعتباری بهشون بده. اگه این کار رو نکنی، روابطت باهاشون تو بلند مدت آسیب میبینه، چون احتمالاً بعد از رکود دیگه سراغت نمیاد. رکود میاد و میره، ولی اگه به مشتریات و فرهنگ دوست داشتنی پایبند باشی، کسب و کارت موندگار میشه. این بود خلاصه کتاب مشتریات رو بغل کن از جک میچل. یادت باشه مشتریات رو هم از نظر فیزیکی و احساسی و حتی مالی در آغوش بگیری. هر کاری که میتونی براشون انجام بده، حتی اگه سود فوری برات نداشته باشه. روابط بلند مدت مشتری محور بر اساس اعتماد و احترام بساز. این که به مشتریات بچسبی نه تنها اونها رو خوشحال و تو رو موفق میکنه، بلکه برای خودت هم بسیار لذت بخش تره. ممنونم که با ما همراه بودید. لطفاً نظراتتون رو درباره این خلاصه صوتی با ما در میون بذارید.